تا جیم زبر تج، را یا زیر ری، تجری. تا قاف زبر تق، واو کھڑا زبر وا، تقوا. یا غین پیش یغ، نونی زیر نی، یغنی. نون پیش نو، شین زیر شی، نوشی. را تا زبر ود، نوشی رت. را پیش رو، فا زیر فی. را پیش رو، فا زیر فی. روفی. عین تا زبر عد، روفی عد. یا نون زبر ین، قاف زبر قا، ین قا. لام زیر لی، ین قالی. با پیش بو، ین قالی بو. لام یا زبر لی، شین زبر شا، لیسا. ع پیش حو، شین زیر شی، حوشی. را تا زبر رد، حوشی رد. یا عین زبر یا، لام زبر لا، یا لا. میم پیش مو، یا لامو. شین پیش سو، طا زیر طی، سوطی. ح تا زبر حد، سوطی حد. یا پیش یو، واو سین زبر وس، یو وس. واو زیر وی، یو وس وی. سین پیش سو، یو وس وی سو. یا سین دیش یس، قاف واو زبر قو، یس قو. نون زبر نا، یس قونا. واو زبر و، حمزہ لام زبر ال، و ال. قاف تا زبر قد، و القد. حمزہ زبر آ، فا زبر فا، ارفا. لام الف زبر لا، افا لا. یا عین زبر یا، لام زبر لا، یا لا. میم پیش مو، یا لامو. افا لا یا لامو. حمزہ زیر ای، زال الف زبر ذا، اذا. با عین پیش بع، سا زیر سی، بع سی. را زبر را، بع سیرا، اذا بع سیرا. فا زبر فا، حمزہ لام زبر ال، فا ال. ها زبر ها، فا الها. میم زبر ما، فا الهما. ها الف زبر ها، فا الهمها. فا پیش فو، جیم واو پیش جو، فجو. را زبر را، فجورا. ها الف زبر ها، فجورها.